همیشه میگن دار بزن خاطرات کسی رو که تو رو تنها گذاشت و رفت، اما من میگم تنهام گذاشت ولی حالم خوبه، فقط گذشتم درد میکنه. یا میگم بهتره به جای دار زدن خاطرات کسی که باهاش بودی، تجربه رو مفت نخریم که بعدش پشیمونی رو به بهای سنگین تری بخریم. همش از خدای خودم میخوام که هیچ تنهایی رو تنها نذاره که به هر بیلیاقت و بی سر و پایی بگه عشقم. یه روز پریسام ازم پرسید اگه 60 ثانیه فرصت داشته باشی با هم حرف بزنی و بعدش بدونی دیگه هرگز منو نمیبینی به هم چی میگی؟ گفتم 59 58 57. بعدش تموم شد. شنیدین میگن از عجایب عشق اینه که همیشه آغوش یارومت میکنه که دلت رو به درد آورده، اما عجیبتر از اون اینه که چقدر زود فراموش شد لقمه هایی که از دهن من در می آورد و تو دهن خودش میذاشت، ولی به جاش تا تونست یه اشتباه رو انقدر بزرگش کرد که باعث جداییمون شد. خوبه که بدونیم اگه کسی اشتباهی کرد که خیلی بزرگ بود و نتونستیم ببخشیمش، اشتباه اون بزرگ نبوده بلکه قلب خود ما کوچیک بوده که نتونستیم ببخشیمش. اما از همه اینا که بگذریم، من بهش میگم که به اندازه بزرگی دریاها، به روشنی ابرا، به چند رنگی دنیا، به سفتی سنگ ها، به آب شدن شمع ها و به حسودی تمام دوستات و آدم ها میخوامت، دوستت دارم، تا کورشن کسایی که نمیتونن ببیننم. میدونی تنها چیزی که عذابم میداد چی بود؟ این بود که هر وقت بحثمون میشد با اطرافیان تو دوستات خوب بودی و با من بد. همون دوستایی که تا ما با هم بودیم چشماشون در می اومد. بگذاریم، بهش می گفتم دوستت دارم، می گفت حرفای تازه بزن، اینا کهنه شدن، اما خبر نداشت که یه روز دلش برای حرفای کهنه یه ذره میشه. ازم پرسید بعد از رفتنم گریه می کنی؟ بهش گفتم فراموش نکن، برای دردهای بزرگ نمیتوان گریست، باید تحمل کرد و ذره ذره آب شد. پرسید وقتی برم زندگی چقدر عوض میشه؟ گفتم بعد از رفتنت چیزی عوض نمیشه، فقط تنها تر میشم، تنهای تر.